The resolution this Economic and Social Council will consider today is قطعنامه‌ای که شورای اقتصادی و اجتماعی اکوسوک امروز در نظر می‌گیره پیامدهای جهانی داره. این قطعنامه پاسخ میده به صداهای جامعه مدنی در داخل ایران. فعالان مدنی ایرانی در داخل این سالن و در سراسر جهان، ما اونها رو تحسین می‌کنیم برای رهبریشون، برای فداکاری‌هاشون و برای فعالیت‌هاشون. مهسا امینی صرفا می‌خواست که تحصیلاتش رو به پایان ببره. می‌خواست که یک خانواده برای خودش به هم بزنه. می‌خواست که یک زندگی نرمال، عادی و شاد رو داشته باشه. یک دانشجوی بیش نبود، ولی حالا تبدیل به یک شهید شده. روز 13 سپتامبر مهسا از قطاری در تهران پیاده شد و اون وقت این پلیس به اصطلاح اخلاقی به او نزدیک شد و او را متهم کردند که روسریش رو درست نپوشیده. او را داخل یک ون پلیس انداختن و گزارش شده که او را کتک زدن و بازداشت کردند. ما همه چیز رو درباره آنچه که بعدش اتفاق افتاد نمیدونیم، اما میدونیم که به اغما فرو رفت و میدونیم که 3 روز بعد همچنان در بازداشت پلیس بود و در اونجا جانش را از دست داد. میدونیم که او را برای جرم زن بودن کشتن و مدت زمان زیادی است که این مسئله غیرعادی در ایران نیست و نبوده. حکومت ایران شاید فکر میکرد مرگ مهسا هم یک اطلاع آماری دیگر می بود و می رفت اضافه می شد به کارنامه بلند و دور و دراز سرکوب حقوق زنان در جمهوری اسلامی. اما این بار قضیه فرق می کرد. 2 زن شجاع گزارشگر، راحله محمدی و نیلوفر حامدی، این داستان رو منعکس کردند و مردم ایران گفتند دیگه بسه، دیگه بسه. مردم ایران و زنان و مردان ایران از هر قشر و قوم و گروه به خیابون‌ها اومدن و اعتراض کردند برای حقوق بشر بنیادی خودشون. یک پیام ساده داشتن: زن، زندگی، آزادی. حکومت ایران با سبایت و وحشیگری به اونها پاسخ داد. نیلوفر و راهله رو به حبس انفرادی انداختن، مثل خیلی دیگر از روزنامه نگاران و فعالان. زنان و دختران جوان رو کشتن یا ناپدید کردن در روزهایی که در پی اون اومد. دیگر فعالان مثل نیکا شاکرمی و سابرینا اسماعیلی زاده اینها رو زندانی کردند. هزاران نفر رو بازداشت کردند و شکنجه کردند. صدها نفر رو کشتند. بسیار رو به شدت مجروح کردند. و حالا همچنان بسیاری از این معترضان رو دارن با مجازات اعدام هدف قرار میدن. یکی از این فعالان ابراز کرد که هر بار که از خونه خودشون خارج میشن برای اعتراض، باید با اعضای خانواده خودشون خدافظی کنن، چون هر بار که از خونه بیرون میان نمیدونن که آیا برخواهند گشت یا نه. اینها از ما خواستن، از سازمان ملل خواستن که ازشون حمایت کنیم، که صدای اونها رو بلند کنیم و خیلی روشن از ما خواستن که ایران رو از کمیسیون جایگاه زن در سازمان ملل اخراج کنیم. دلیلش خیلی روشنه. این کمیسیون سازمان اصلی مجموعه سازمان ملل متحد هست برای پیشرفت و توانمند کردن زنان و نمیشه فعالیت اون از داخلش تضعیف بشه. عضویت ایران در این مقطع یک لکه زشتی است بر اعتبار این کمیسیون. همکاران، همسو با فعالیت ما، رأی دادن گاهی وقتا ممکنه پیچیده باشه. گاهی وقتا همیشه جواب درست و غلط خیلی روشن و شفاف نیست. اما امروز ما یک فرصتی داریم که کاری که خیلی روشن کار درست هست رو بکنیم. در این لحظه کار درست اینه که اقدام کنیم برای حمایت از این زنان، حمایت کنیم از جامعه جهانی زنان. حکومت ایران نهایت هدفش اینه که این رأی دادن رو، این فرایند رأی دادن ما رو لوس کنه و از اینجا قصر در بره. میخواد که از پاسخگویی فرار کنه. اما امروز ما باید این قضیه رو خیلی ساده بیان کنیم. زنان فعال و اکتیویست ایرانی در این سالن همچنان همراه ما هستند. بذارید که اونها رو ناامید نکنیم.
بذارید که کار درست رو در حق زنان و دختران جهان انجام بدیم. بگذارید که رأی بدیم تا ایران رو از کمیسیون جایگاه زنان اخراج کنیم. بیاین این کار رو بکنیم برای زنان، برای زن، زندگی و آزادی. متشکرم.